وقتی که اینقدر خبر خوب است چرا ارزها بالا نرفت؟ امروز در ویدیو براتون میگم کدام ارزهای دیگر را بخرین که فایده بکنین. آلت کوین های پدر مادردار است که من ان شاء الله تا چندین وقت دیگه تا 300 400 دلار میتونم که یک دونه از اینا ببینم. و یک خبر خوب به کسایی که در امریکا است که CBDC دیگه نمیاد، به خاطر که ترامپ نمیخواد شه، به جایش کریپتو را میخواد. یک خبر دیدم که مردم افغانستان که در ایران کار میکردن بانک‌ها براشون مالیه آورده 40% فکر کنم. یک وقت یادم است که در مورد بیت کوین ویدیو جور میکردم با دوستای خود میگفتم، همه مرا دیوانه خطاب میکردن، همه میگفتن که تو دیوانه هستی، پاگل شدی، حالا کلشون داخل کریپتو شدن. سلام دوست عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشیم. امروز از مارکت یک بررسی می داشته باشیم، بازار به کدام طرف روان است، چرا بیت کوین پایین رفت و چرا شما باید نترسین و امروز روز سرمایه گذاری است. اگر این ویدیو را چند سال بعد ببینی پشیمان خود شد میفته، کاش این وقتر میدم، مثل که ویدیویی که در سال 2022 برای شما ماندم که بیت کوین 16000 بود. دقیقاً جای قرار داریم که شما میتونید به 1 میلیونر تبدیل شین که امروز تاریخ 24 نوامبر است که یک بیت کوین تقریبا 16500 دلار معامله میشه. و اگر چند سال بعد این ویدیو مرا ببینی پشتی این قیمتی که بیت کوین فعلا است دقیق خود شدی به آرزو خود برای بود که کاش که بیت کوین پس دوباره به این نرخ بیاد که من برم دوباره پس اینو بخرم، ولی کاش که وقت فایده نمیکنه. پس بین تصمیم از سر وقت باید بگیریم. اگه اون ویدیو رو وقت میدیدی و تصمیم میگرفتی امروز تو میلیونر رو بدی. و این ویدیو دقیقاً هم تک ویدیو است که براتون نشان میده کدام ارزها رو بخری، کدام ارزها رو برایش ترید بکنی و چگونه شروع بکنی و همه چیزا رو داخلش از این ویدیو است. این ویدیو رو حتما لایک بکنین، شیر بکنین با دوستان کسایی که میخواین وارد کریپتو شون. با این که خودتون تا آخر باید ببینین، بعدش نشه که ببین که والا کاش که ویدیو رو تا آخر میدیدم کل گپا رو متوجه میشدم. اول از همه شروع میکنیم که ایلان ماسک فعلا میخواد که بلاک چین تست بکنه به خاطر دولت آمریکا، یکی دولت آمریکا رو داخل بلاک چین بیاره. و از طرف دیگه سیزی ببینید اینجا گفته که تمام دولت ها باید ترک بکنن خرج و مصرف و همه چیز داخل بلاک چین که همگی پابلیک باشه و همگی دیده بتونه که دولت پول رو کجا مصرف کرده رویسته. و این یکی از خبرها شده که من ریتوییت میکنم، حتما توییتر مرا داشته باشین. اینجا تمام خبرها رو به زبان فارسی و براتون میگم، تمام خبرهای داغی که داخل میایه مثل LTC و یا که قبلا هم براتون گفته بودم و امروز خوب رشد هم کرده. و در امروز در ویدیو براتون میگم کدام ارزهای دیگه رو بخرین که فایده بکنین و در آینده خوب داشته باشه. نه که نفهم ترامپ کوین ملنیا من نفهم این کوین آن کوین تپه پپه تته که اینا سرمایه گذاری نیست، اینا فن هستن، یک پول ناقره بالاشون وارد میکنی. ارزهای نیستن که تو بالاش سرمایه گذاری بکن. سرمایه گذاری با قماربازی فرق میکنه، سرمایه گذاری با رشخندی یا ساتیری فرق میکنه. سرمایه گذاری بالای چیز سرمایه گذاری میکنی که ارزش داشته باشه و ارزشش هر روز بلند بره. قماربازی شرط بندی میکنی یا میریم هر طریق دیگه که میزنی. و این که فن که است، یعنی برویش ساتیری و رشخندی و این که یک پول را وارد میکنی که اگه پیش رویت صفر شوه خنده بکنی میگه برو پولیم صفر شد، نه که اگه پایین رفت یک دفعه لرزه به جانت بافته و که یا خدایا چه اشتباه کردم، بعدش هیچ و نماز بخوان دعا که خدایا دیگه همین پوزیشن رو بسته کنم، دیگه باز نمیکنم، دیگه میرم آموزش میبینم. این خودم ترکیدم این کارها را وقتی نقص میکردم دستم به دعا بود، خدایا همین بسته شوه دیگه کار نمیکنم، نمیفهم فلان بسم الله نمیکنم. چی بود؟ به خاطر که نمیفهمیدم بالا چی برم سرمایه گذاری بکنم. و امروز دقیقاً براتون زیادتر شرح میتونم که چی کارا را باید انجام بدین. خب اینجا بریم ببینیم که ویدیویی است که نمونیم. حتما این ویدیو رو هم لایک بکنین، ویدیویی که داخل توییتر یا است حتما لایک بکنین، ریتوییت بکنین که دیگه دوستا و وطندارا یا بفهمن از توسط از یک کدام چیزی میخواستین نوشته کنین ایره بزنین و در غیر صورت ایره بزنین. و ای که ETF LTC را گریسکیل و کوین شیرز روان کردن به SEC. البته اول خود بگویم که خود نمی به نام ETF که میگه اسپات ETF چی است. اول خود اسپات ETF چی معنا میده؟ شما نیاز ندارین که از راشیا یا خود بلاک چین برین نگرد رو بخرین. شما با مبلغ انو مثلا قیمت که است از خود ETF ها میخرین، در صورتی که شما LTC یا بیت کوین ندارین ولی میتونین بالاش سرمایه گذاری بکنین. این یک چیز است. شما در والتتون در لیجرتون یا داخل صرافیتون نمی داشته باشین LTC ولی شیرش یا ETF هم شما میتونین بخرین. ETF به معنای ازی است که تو مستقیم سرمایه گذاری بالای ورز نمیکنی ولی از ورز داری، هم این طرف هستی هم اون طرف هستی، قسم گد و ود هستی بیخی داخل. ولی من ترجیح میدم از ETF که برم خودش حقیقیش بخرم، پیش خود نگاهش بکنم، اصلیش بخرم. مثلا رابرت کیوسا که میگه که من ETF رو قبول ندارم، کلش فیک است. البته من کار ندارم به که فیک است یا دروغ است یا راست است، ولی در امریکا بسیار شهرت خاص خود داره ETF یا ترید مردم زیاد داخلش میکنه. حتی شما داخل آب و هوا هم میتونین امروز ترید بکنین. و این بود مربوط LTC بود و مربوط ETF هاش بود.
دیگه چی خبرای نو داریم؟ بیت کوین، ایتریوم و لایت کوین در ردبندی از فعلا خود لایت کوین مانده و همچنین دونالد ترامپ امضا کرد executive order to help make America the world the capital of crypto. میخواین پایتخت کریپتو امریکا را بسازن و ترامپ هم میره رسمی امضا کرد. حالا پیش تو سوال شاید خلق شود، وقتی که اینقدر خبر خوب است چرا ارزا بالا نرفت؟ گره کلگی میفهمه که وقتی خبر وقتی که امضا بکنه قیمت بالا میره. حالا یا اجازه میده که کار شود؟ مگم کجا شنیدی که 90% مردم برنده بوده داخل یک مارکت؟ هیچ جای دنیا. پس مارکت کار میکنه، سرچپه او کاره. مثلا خبر بسیار خوب است، بازار بالا نمیره. چرا؟ خاطر که اینا نمیخواین این کارا، این نمیخواین یک دفعه پول وارد بسازن و برن اگست قیمتای بلندتر بخرن و دیگه کشورهای مانند روسیه، چین، پاکستان، ایران کل دیگه برای بخره و امریکا برای قیمتتر از پیش از وا بخره. این کارا نمیکنه. مثل که هالفینگ آمده بود، هالفینگ موتر نه، هالفینگ بیت کوین، یعنی نصف میشه بیت کوین پاداشش برای ماینرها. یعنی یک ماینر که $30,000 مصرف میکرد یک دونه بیت کوین هم استخراج بکنه، یعنی برق مصرف میکرد، حالا با $30,000 نیم دونه بیت کوین میتونه استخراج بکنه. که قیمتو در کشورها فرق میکنه و اینا کار انجام نمیتونن که برن یک اسست قیمتش بلندتر خودشان بخرن، به خاطر که خبرم خودشان ساخته. این کار نمیکنن. هالوینگ آمد، یک شبه قیمت بیت کوین بالا نرفت، در مرور زمان بلند رفت، هی پایین هی بالا، هی پایین هی بالا، 107,000 خبر رسان. یعنی بعد از این خبر شروع نمیشه یک دفعه کریپتو بالا بره، آستا بلند میره. خبرهای بعد میسازن تا اینکه برن مردم از قیمتای پایینتر برن بخرن، نه خود از جا بخره، ولی مردم برشون همیشه وقت به قیمتای بلندی میفروشه. و یادتان باشه امریکا 35 تریلیون دلار قرضدار است از مردم خود و از کشورهای دیگه. اینا بیت کوین و ارزهای دیجیتال به این خاطر میهن رسمی میکنن که اساسا از این طریق بتونن قرضهای خود پرداخت بکنن، توسط ماینرها فایده بگیرن، توسط خود کریپتو و رزرو که انجام میدن و میخوان به این شکل اساسا فایده خود بگیرن و قرضهای خود جمع بکنن. حالا نظریه من شاید اشتباه باشه. پس متوجه باشین چی وقت میخرین و چی وقت میفروشین، چون این بازار نیست که بالای کس رحم بکنه. حتما آموزش ببین، حتما یاد بگیرین. در این دنیا و در این مارکت بسیار زیاد پول است، ولی تو باید مرد شوی و بگیری عقد از اینجا. خب بریم درباره TFA بخونیم. در ویدیو قبلی که نشون دادم 661 میلیون دلار بیت کوین خرید، نزدیک به 1 میلیارد دلار بلک راک خرید و تاریخ 22 یک روز بعدش 344 میلیون دلار خرید، بعدش 154 میلیون، بعدش 155 میلیون دلار تاریخ 24 ژانویه خرید و امروز 25 که فردا تاریخ 25 که چی شد، تاریخ 25 چی خرید یا نخرید. که اینجا در مقابلش تاریخ 17 وقتی که 375 میلیون خریده بوده، FBTC فیدلیتی همچنان 326 میلیون خریده، 208 میلیون بیت وایس خریده، یارکا 95 میلیون. کل از یا یک رنگ خریده که در مجموع 1 میلیارد و 72 میلیون دلار اینا خریدن و تاریخ 21 ژانویه 802 میلیون دلار خریدن، تاریخ 22 248 میلیون دلار خریدن، 188 میلیون دلار تاریخ 23 خریدن، 517 میلیون دلار در تاریخ 24 خریدن. یعنی اینا تمامش خرید است، فقط فروشاشون اینجا بوده که یک روز سودا کردن تمامشون 568 میلیون 148 این قدر، ولی خریدایشون رو ببینین نسبت به فروشاشون خریدایشون بسیار زیاد است و اینا کلش ETF است که داخل امریکا است. اول IBTC بلک راک است، فیدلیتی است، بیت وایس است، ایارکاز، اینوستکو است، فرانکلین است و وان ایک است و دیگرایش است. و اینا کسایی هستن که ETF بیت کوین سودا میکنن داخل مارکت یا داخل مارکت امریکایی کار میکنن که خوب حجم خورده رویستن و یکی اینمی است که کریپتو قدر رشد دادن. و به نظر من فعلا امریکا قسم است که میلیاردرها تصمیم گیرنده هستن و میتونن قانون تغییر بدن، میتونن که فشار بیارن بالای دولت. و بلک راک هم که میلیاردر نیست، تریلیونر است، میتونن که فشار زیاد بیاره که خب ما بیت کوین قبول کردیم، ما ETF دارم، اما قسمی که بالای CC بازار قبولاند تا وقتی که سال گذشته بود ماه فوریه بود بگیریم که بیت کوین قبول کرده که ETF شه. از اون زمان به بعد اساسا بالای دولت هم فشار دادن که بیا اوکی بکنن که ما ETF دارم و میخوایم که انحصاری بکنیم شبا زیادترین بیت کوین نمیخوایم که ما پیش خود داشته باشم، نه پیش دیگران، که فقط توتال 39 میلیارد دلار تقریبا اینا بیت کوین خریدن. و از ایتریوم اگر ببینیم همچنان مکمل از ایتریوم هیچ وقت قابل نفروخته، مکمل یک رنگ خریدن که تاریخ 2156 میلیون 79 میلیون 00 دیگه نخریده که فعلا 3 میلیارد تقریبا 4 میلیارد دلار داخل ایتریوم داره یا بلک راک به نام ETHA. yes بلک راک است.
خب باره مارکت اگر بیایم که کریپتو مارکت اوورویو است، بلندترین سال 2021 بود که 2.86 تریلیون دلار بسته مارکت کپ کل کریپتو بود که بعدش سال 2024 12 9 2024 رسید به 3.71 تریلیون و فعلا هم که است 3.6 تریلیون. بسیار کم تفاوت داره تا قیمت قبلیش که مثلا چند وقت پیش ایتیج زده بود. کریپتو اینفلو اینقدر میلیون دلار داخل شده. چی برای من جالب است اینجا مثلا که آلت کوین سیزن چی وقت شروع میشه. هر وقتی که به طرف دست راست به آلت کوین سوزن هر طرف که دست راست می آلت کوین سیزن شروع میشه و دست چپ که میره بیت کوین سیزن شروع میشه. چی معنا میده؟ وقتی طرف دست راست یا آلت کوین سیزن بیا پولا از داخل بیت کوین خارج میشن میان داخل آلت کوین ها میاد و زمانی که به این طرف میره مردم آلت کوین ها سودا میکنن و پولا میبرن طرف بیت کوین، یا مردم یا بانک ها یا اینستیتوشن ها و اینا میبرن. خب حالا شاید بگی که خب اقلا با ما گفتی بر مال بگو که من چی باید بکنم، من پول کم دارم، من 100-200 دلار دارم، 500 دلار دارم، 40-50 دلار دارم، چی باید انجام بدم؟ و یکی شاید بگه که آقا من مثلا 20000 دلار دارم، من چی کار باید انجام بدم؟ اولین کاری که تو انجام میتونی داده ای است که یک صرافی داخل بایننس بسازی. ببین زیر هر ویدیویم که شما برین، زیر هر ویدیو نوشته است ثبت نام در صرافی بایننس، 30% تخفیف کلیک میکنی وارد صرافی بایننس میشی. با پاسپورت افغانی با تذکره الکترونیکی میتونی ثبت نام بکنی یا با پاسپورت آلمانی تو کشورهایی که بایننس کار میکنه. اینجا میتونی با نمبر تلفن وارد شوی و اینجا میتونی که با گوگل یا اپل آیدی و همچنان تلگرام وارد شوی. نکست میری نام تا قسمه که باید نوشته بکنی نوشته میکنی، تمام یارو خلاص میکنی و بعدش دپوزیت میکنی با کارت بانکی، ماستر کارت، ویزا کارت میتونی پول داخل ببری یا هم که بانک ترانسفر بکنی. اگه در افغانستان هستی میری داخل یک صرافی که تیتر یا ارزهای دیجیتال برات سودا میکنه، 20 دلار برات میدی، 30 دلار برات میدی، برات روان میکنن تیتر یا ارز دیجیتال، میتونی که خرید و فروش آغاز بکنی. هیچ کدام مشکل نداره. کسایی که در اروپا هستن اگه نمیفهمین چه قسمی کار میشه یا در جای هستین کارت بانکی کار میته، این ویدیوی بالا رو ماندیم که طرز تهیه ارز دیجیتال چگونه می باشه و امروز میتونی که بری 20 دلار یا 30 دلار بری کریپتو یا ارز دیجیتال بری بخری. و اگه در اروپا هستین میخواین فیوچرز کار بکنین کار نمیته، لینک های صرافی دیگه در پایین هست، میتونین که برین ثبت نام بکنین و اونجا برین فیوچرز بازی کنین. و داخل افغانستان براتون 100% میگم که بایننس بهترین است و بایننس بهترین کار میکنه. حالا وقتی که خلاص کردی چی باید بکنی، کدام ارز بخری؟ عزیزان ببینید سرمایه گذاری خودش بالای بیت کوین سرمایه گذاری است، بالای ایتریوم سرمایه گذاری است، مثل ایتیفا مثلا بلک راک و فیدلیتی و ایارکا یا سرمایه گذاری بکنین. چرا مثل آدمای احمقی که هیچ چیز نمیفهمن سرمایه گذاری میکنن که برن پی پی بخرم، تت بخر، پی پی جی جی بخر، تت بخر، این چیزا اینا سرمایه گذاری نیست، اینا فن هستن. پولایتون کم از زیاد است وارد بیت کوین بسازین، وارد ایتریوم بسازین، چون این دو ارز بهترین ارزهای مارکت هستن و همیشه وقت زنده بودن. دیگرها هی از بین رفتن، دیگرها مردن. آلت کوین ها خوب است، فایده زیاد برای شما میته ولی نقص زیاد هم برای شما میته. اگر شما میخواین این مارکت دوامدار کار بکنین شما باید ماندگار باشین، نه اینکه دو روز بین روز سوم پس دوباره همه چیز پاک کنین، اعصابتون خراب، پولای خود از دست دادین. این سرمایه گذاری نیست. پس به لحاظ خدا سرمایه گذاری اصلی بکنین بالای بیت کوین، ایتریوم، بی ان بی، سولانا، ایکس آر پی. حداقل اینا را برین بخرین تا اینکه مثلا برین تت و پی پی و مم و اینا را برین بخرین. اینا سرمایه گذاری است. اول بالای بیت کوین، دوم ایتریوم، سوم بی ان بی مثلا میتونید که شما وارد بکنین پولایتون. اینا ارزایی هست که شما واقعا بالاش نیاز دارین که سرمایه گذاری بکنین، نه آلت کوین ها. چه خبرتون بگم دیگه، اصلا اعصابم دیگه کار نمیکنه. هر کدومتون که نقص میکنین خدا شاهد است که من جگر خون میشم که شما چرا نقص کردین. ولی شما باید درک بکنین که سرمایه گذاری بالای اینا می باشه، نه بالای آلت کوین هایی که اصلا پدر و مادرش معلوم نیست. و آلت کوین اگه میخواین مثلا که بازی خوبتر برای شما بده، ال تی سی است که داخل توییتر ما ببینید، ما برش در موردش زیاد توییت هم کردیم اینجا. ال تی سی که ای تی اف شما دارید، اما قسمی که فعلا بلک راک یا میتونن خریده بیت کوین و ایتریوم که دیگه کوین ها مثلا شیبا اینو و دوج کوین خریده نمیتونن، به خاطر که ای تی افش تا حال فعال نشده، از ای سی سی پاس نشده، از اس ای سی. وقت از ال تی سی بیا پاس شوه بالای ال تی سی مونا سرمایه گذاری میکنن، اونا باز به شکل رسمی میتونن این کار انجام بدن. پس وقت ال تی سی را بالاش بیان، قیمت بلندترین قیمتی که ال تی سی در تاریخ دیده است 370 چانس که کوین مارکت کپ این نشون میده، ولی داخل تریدینگ ویو 400 دلار نشون میده. حالا فرض که 127 دلار فعلا است، مارکت کپش هم 9 میلیارد است، 9.56 میلیارد و ولیومش هم 1.45 میلیارد که خوب ولیوم است، 78% رشد داشته. و ما براتون میتونم بگویم که البته در مورد از دیگه ویدیو هم داشتیم، میتونین ببینید. ای بالا موندیم که از اون وقت هم براتون میگفتم که بهترین ارز است، اون وقت ایتیفاش اصلا معلوم نبود، خبراش اصلا نبود که ما در مورد از این ویدیو جور میکردم. یعنی میفهمیم که ارز است که واقعا پدر مادر دار است و فعلا هم که خبرای خوب برای شما ده، زیادتر از ارز میرم میخرم به خاطر که آینده خوبتر میتونه داشته باشه.
چون ETFش میاد و داخل امریکا ترید میشه. این یکی از آلت کوین های پدر مادردار است که من ان شاء الله تا چندین وقت دیگه تا 300 400 دلار میتونم که یک دونه از ایره ببینم. فرق نمیکنه چقدر پیسه دارین، اول از بیت کوین یا شروع بکنین، فایده که از اینجا میگیرین میتونین که ببرین وارد ارزهای دیگه مانند آلت کوین ها، میم کوین ها، نمیفهم هر کوین دیگه که خودتون خوش داشتین ببرین، ولی فایده تا نه اصل پولتون. و اینکه هر ماه یک چیز رو بیت کوین بخرین، نه اینکه مثلا یک بارگی کل پولتون وارد بکنین. از این خاطر میگم آموزش ببینید، ان شاء الله که آموزش میبینید و بالاتون مطمئن هستم که شما آموزش میبینین. و این بود در مورد از اینا. فکت براتون بگم. یکی از خبرهای خوب این است که فکت شیز executive order to establish United States leadership in digital financial technology. از کجا آمده؟ از وایت هاوس است. اینجا ببین whitehouse.gov از گورنمنت است. البته از همه چیزی که توجه ما جلب کرد بود که CBDC است. اینجا گفته که امو گروهی را که ترامپ آمده ساخته و امضا که در مورد اکسیکیوتیو مچه مامونی که به خاطر کریپتو کرد اینجا که امضا کرد اکسیکیوتیو که است اینجا. و اینمی خبرش در مورد اینجا است که اینا میخوان که CBDC دیگه نباشه. CBDC دیگه نمیخوان، ولی در دوران قبلی که زمانی که بایدن بود اینا میخواستن که CBDC باشه داخل مارکت یا بن جورش بکنن و ترامپ گفت که نه، ولی بایدن قبولش داشته چون اینا جمهوری خواه و اونا دموکرات‌ها بودن. و یک خبر خوب به کسایی که در آمریکا است که CBDC دیگه نمیاد به خاطر که ترامپ نمیخواد و به جایش کریپتو را میخواد. و این خبرهای خیلی مهم و خیلی بزرگ است به خاطر ارزهای دیجیتال و کریپتو و همه چیز دیگه که است. و دوم، امو گروه ترامپ استخدام کرده به خاطر کاخ سفید برای AI یا هوش مصنوعی و کریپتو است که اینا بیاین چوکاتش برشان جور بکنه و ای که در مورد استیبل کوین ها و یکی ذخیره بیت کوین باعث ذخیره ملی بیت کوین که خود ترامپ در موردش صحبت میکرد که اینا را بسازه برای ترامپ. کی اینا میتونه ساخته؟ اینا میتونه ساخته امی تیمی که فعلا ترامپ امضا کرد که اونا بیان و اون تیم بیاد داخل کاخ سفید و این قیمتا رو میتونه که دیگه هم بالا و بالاتر ببره. کسایی که چیزی رو نمیفهمن داخل ارزهای دیجیتال حتما براتون پیشنهاد میکنم که داخل پلیلیست 0 تا 100 شوین و از ویدیوی اول شماره‌وار 1 2 3 4 اما تا آخر ببینین که برای شما اینجا نشان دادیم و گفتیم و آموزش دادیم که چه قسم کریپتو رو شروع بکنین و چه قسم از ارزهای دیجیتال سود یا فایده بگیرین. سود منظور سود حرام نیست، سود به منظور فایده و یک مفاد است که شما میتونید از این بگیرین که همچنان نقص هم داره، همیشه وقت سود نمی باشه. اینجا هست و کسایی که نمیفهمن در مورد صرافی‌ها میتونین که وارد صرافی بایننس شوین. تمام صرافی‌ها اینجا برای شما موندیم که چه قسم ثبت نام بکنین. البته سال 2023 که تغییرش باید بتم. ثبت نام سریع است، ثبت نام است، آموزش فیوچرز داخل بایننس است. چه قسم از بایننس به بانک روان میکنین و از بانک به بایننس روان میکنین است و تمام اینجا را برای شما گفتیم که چه قسم. و کسایی که داخل ایران هستین چه قسم میتونین ثبت نام بکنین و اینکه یک وی پی ان نیاز دارین و با پاسپورت افغانیتون میتونین ثبت نام بکنین و اونجا ترید بکنین. با پولایتون که از صاحب کارایتون میگیرین همیشه وقت داخل کریپتو نگاه بکنین به خاطر که امن است. مثل که یک خبر دیدم که مردم افغانستان که در ایران کار میکردن بانک‌ها براشون مالیه آورده 40% فکر کنم و اینا هم نمیتونن پولای خود از بانک بکشن تا مالیات یار نتن. این قسم یعنی بانک‌ها برای شما فشار زیاد میارن. پس بهتر چی است که داخل صرافی ارزهای دیجیتال یا خود والت‌های ارزهای دیجیتال داشته باشین، سافت والت را و اینجا پولایتون سیف نگاه کنین و استیبل کوین نگاه بکنین. شما نیاز ندارین که بیت کوین نگاه بکنین، استیبل کوین نگاه بکنین که هیچ مشکلی هم نداره. یادتون نره که حتما ما را فالو یا سابسکرایب داشته باشین، برایتون دین است چون ما زحمت زیاد براتون میکشیم عزیزا. دوستان دارم با امیده که یک روز ببینم که تمام افغانستان ما قدر رشد کرده که دیگه نیاز نباشه ویدیوهای آموزشی بسازم، کلشان بفهمن. شاد و خرم و سر حال باشین. الله حافظ و نگهدار همه شما.